با نام یاد خدا، روزی دیگر و تولدی دیگر. اولین برف امسال اومد، برف سال 2025. هوا بسیار سرد، درجه حرارت داره میگه -3 ولی عملا -10. همراه با باد سنگین که از سمت شهر به غرب وزیدنه. زمین کلا سفید شده و دیگه زمستون رو باید تجربه کنیم. سرماش، مشکلاتی که با خودش میاره، یخ زدن آب، رسیدگی به مرغداری، آب از ساختمان بردن به اونور و کلی قصه های دیگه که اون ایام خوب و قشنگ تابستون تموم شد و باید آماده بشیم برای زندگی جدید در این فصل. در پناه خدا.